صفحه 81 کتاب، بچه ها قرار بود که سوالات صفحه 81 کتاب رو حل بکنیم، یه دوره و یادآوری کلا از جلسه هم داشته باشم و کل این فصل که راجع ما حجم ها صحبت کردیم، جسم های سه‌بعدی که راجع بهشون حالا توی این فصل و این درس ارتباط برقرار کردیم باشون، حجم هاشون رو شناختیم، محاسبه حجم های یک سری از این شکل های سه‌بعدی رو شناختی، منشوری، کروی و هرمی بودن شکل های سه‌بعدی که ما تو این درس باشون کار میکردیم، به خصوص ما روی شکل های منشوری زمان گذاشتیم و کار کردیم و روی اون بحث و بررسی کردیم، حجم شکل های منشوری رو دست آوردیم، مثل استوانه، مثل مکعب های مختلف، مثل مکعب مستطیل یا شکلی که الان توی سوال دو میبینید، مثلا مسائل جانبی و مسائل کل این شکل رو به دست آوردیم و راجبشون بحث و بررسی کردیم و بعدش هم اومدیم سراغ یک مفهومی به نام دوران شکلای دو بعدی حول حال یک دایره و یک محور که در نهایت یک شکل سه بعدی آشنایی که ما میشناختیم به اون داد. مثلا دوران حول یک مستطیل، دوران یک مستطیل حول یک عرض یا طولش به همون استوانه میداد که ما میتونستیم ازش استفاده کنیم. به اون شکلی که گفته بودم دوران یک مثلث قائم الزاویه که یک سری از بچه‌ها برام فرستادن، درست فرستادن، میشه در واقع اگر بخوام که دوران یک شکل مثلث قائم الزاویه بود حول یکی از ضلع‌های قائمش در واقع میشد یه قیف یا یک مخروط یا یک کلاه تولد که ما حالا یکی از شکلهای هرمیه که ما تو سال نهم بیشتر باش آشنا میشیم، بیشتر باش کار میکنیم و راجبش اطلاعات کسب میکنیم. خب که یه سری از دوستتون سوال امتیازی بود درست گفتم و نمره مثبت رو هم من براشون لحاظ میکنم. بریم سراغ کتاب درسی. حاجه دقت بکنید، امروز تصمیم گرفتیم که یه مقدار فضای کلاس رو تغییر بدیم، اینکه شما حتما مشارکت کنید و کسایی که مشارکت میکنن و پاسخ درست میدن، حالا فرصت هم بشه که این مسئله رو نگاه کنید تو خونه، تمرینتون بود، حل کردید و قطعا بلدید، خیلیاتون میتونید پاسخ درست الان بدید. ما سوال دو رو با هم دیگه یک دقیقه من به شما فرصت میدم بررسی کنید، حلش بکنید اگه کسی هستش که هنوز موفق به حلش نشده و برای من در واقع بفرستید که من همین الان برای شما اسمتون رو یادداشت کنم، نمره مثبتتون رو لحاظ بکنم. خب سوال دو چی میگه بچه‌ها؟ میگه با شکل مقابل یک منشور درست کرده ایم، مساحت جانبی آن رو پیدا کنید. شکلی که به وجود میاد با استفاده از این شکلی که اینجا دارید می‌بینید، یعنی 6 تا مستطیل و 2 تا 6 سدی، یک منشور 6 وجهی در واقع بهش میگن هست. یک منشور 6 وجهی که اگه الان من بخوام اینو درستش بکنم، همچنین شکلی بچه ها پدید میاد که منشور شش وجهی هست. خب یه سری از دوستاتون دارم میگن 18 پی، من 18 پی دیدم، 18 پی چرا؟ یکی از بله یه سری از دوستان دارن درست جواب میدن، حسین آی تنهایی داره درست میگه. دلیلش هم بچه‌ها بنویسید یه عدد خالی رو بذارین، خب اونی که کامل‌تر بنویسه نمره بهتری میگیره. آریا هم درست گفت، آقای رستمی، بله
بله آقای شاکری، آرش لواسانی. پارسا فرجی رو هم من دیدم. 180 پارسا نوشته 180 پی. من پی رو متوجه نمیشم 180 پی چیه. این پی که نوشتی آقای بختیاری، بچه دلیلش رو هم سعی کنید که از این بعد سوال بعدی حتما، حالا مثلا یکی از بچه ها دقیقا اومده بود نوشته بود که 6 ضرب در 3 ضرب در 10، حالا الان میگیم چرا. بچه حالا بریم سراغ حل این مسئله. من تقریبا اسامی که دیدم در عوضت از بچه ها دیدم کامل درست حل کرده بودن، ولی میگم انتظار دیگه برای سوال بعدی. حالا این سوال اوکیه، ولی سوال برای سوال بعدی یه راه حل کوچیکم برایش کنارش بنویسیم، مثلا چجوری اون 180 شما به دست آوردید. خب بریم سراغ این که حل مسئله رو داشته باشیم تا اینو تموم شد و الان دیگه صحبتی نکنیم. ما داشتیم که شکل‌های منشوری اونایی که یادشون نیست، یه سری از بچه‌ها میگن که ما هنوز هندسه رو درک نمی‌کنیم و نمی‌فهمیم. خب بریم الان سراغ این مسئله ببینیم که کجای کار مشکل داره. قدم اول اینه که ما ببینیم که اصلا شکلی که درست میشه توی هندسه چه شکلیه. سوال از ما خواسته که یک منشور ما الان داریم شش وجهیه با اون شش سلیهای بالا و پایین بیاریم درست کنیم. خب من تا این شش سلی رو اومدم انگار چسب زدم اطرافش، رو شده یه شش وجهی که من جو دارم. پس برای این شش وجهی که دارم که با رنگ سبز شما دارید میبینید. خب حالا سوال اول این میشه که این شکل آیا منشور هست یا نه. خب پس اولین چیزی که شما باید بفهمید اینه که من باید شکل‌های منشوری رو بشناسم. شکل‌های منشوری تو این کتاب توضیح داده بود راجبش، تو این فصل ما راجبش صحبت کرده بودیم. شکل‌های منشوری شکل‌هایی هستند که توی دو صفحه موازی قاعده ها قرار می‌گیرن و اگر اون دو صفحه رو به هم دیگه با یه سری از یال‌ها یا یه سری از خطوط به هم دیگه وصل کنیم، شکلی که ایجاد میشه شکل‌های منشوری هستند. پس دو صفحه موازی در نظر بگیریم، داخلش دو تا شکل یکسان یک شکل رسم کنید با قاعده برابر، اینها رو حالا به هم دیگه وصل کنید مثل استوانه، مثل مکعب مستطیل، مثل همیشه وجهی، و بعد شکلی که حاصل میشه یه شکل منشوریه. پس ما الان تلاش شکل منشوری شناخت. حالا سوال بعدی میاد تو این بخش، گفته مساحت جانبی اون رو پیدا کنید. پس من باید بدونم که شکل 6 وجهی مساحت جانبی چی میشه. بهتر بذارید این سوال بپرسم، آیا کسی از اینجا که ندونه مساحت جانبی یک منشور چجوری به دست میاد، یا اصلا مساحت جانبی چیه؟ ممکنه دو سوال به شما به وجود بیاد. الان بگید مساحت جانبی رو من نمیدونم یعنی چی، یا مساحت جانبی منشور رو نمیدونم چجوری به دست میاد. اگه کسی هست میتونه بگه که حالا دستشو بگیره بالا، یه علامتی بفرسته بگه من نمیدونم. خب به نظر میسید همه میدونن که مساحت جانبی یعنی چی. مساحت جانبی یه دور دیگه دارم میگم، اگر یک نفر هم تو کلاس هست که متوجه نمیشه، مساحت جانبی یعنی مساحت دور تا دور شکل. مساحت این دور تا دور شکل رو بچه نگاه کنید، یعنی اینجا اینجا این ستا هم این پشتا هست، اینا میشه مساحت جانبی شکل. بالا و پایین که بهش میگفتیم قاعده، اونا تو مساحت جانبی نیستن، تو بازی مساحت جانبی نیستن. اونا چه زمانی میان تو بازی؟ زمانی که مساحت کل مطرح بشه. وقتی شما صحبت از مساحت جانبی میکنید یعنی دور تا دور شکل، مساحت دور تا دور شکل. وقتی صحبت از مساحت کل میکنید یعنی مساحت دور تا دور شکل، یعنی همون مساحت جانبی به علاوه مساحت قاعده ها. حالا مساحت دو تا قاعده داشته باشید، دو تا قاعده شون دست بگیریم مساحتشون رو جمع میکنیم با مساحت جانبی. یه دونه قاعده داشته باشیم، یه قاعده رو جمع میکنیم. هر چند تا قاعده داشته باشیم میاد تو بازی مساحت کل. پس الان من فرق مساحت جانبی و مساحت کل رو به شما گفتم. یعنی دارم میگم قدم اول توی فهم ریاضیات و هندسه به خصوص اینکه شما میتونید شکل رو رسم کنید، شکل خوبی رسم کنید توی هندسه، به خصوص توی هندسه. تو ریاضیات میتونید معادله رو درست بنویسید، یه رابطه‌ای به شما میدن،
این مالش رو سر در دادیم، ضرب جمع منهای کسر چیه؟ توی هندسه شکل رو بتونید درست رسم کنید. بعد از اینکه مرحله اول شکل درست رسم کردید، یعنی یه مرحله رفتید جلو، مرحله دوم فهم سوال میشه. بعد شما باید سوال رو از اول تا آخرش درست بخونید. چجوری آقا ما بفهمیم که سوال رو فهمیدیم یا نه؟ به هر کلمه که رسیدید ببینید آیا مفهوم ریاضی یا هندسیش رو میدونید یا نه. الان اگه من سوال دو رو بخوام کلمه به کلمه پیش برم، میگم با شکل مقابل، خب فهمیدم منظورش این شکل سمت چپی است، یعنی اینجا با شکل مقابل، این تا اینجا یکی منشور درست کرده. خب از لحاظ هندسی یعنی من اومدم تبدیلش کردم به یه منشور، پس این هم تبدیل شد، یعنی من جمله اول فهمیدم. اگر که تا اینجا رفته باشم جمله اول فهمیدم. جمله دوم، مساحت جانبی که الان بهتون توضیح دادم، یعنی دور تا دور شکل، مساحت دور تا دور شکل، آن را پیدا کنید، یعنی به دست بیارید، یعنی حلش کنید. کل سوال رو نگاه کنید بچه‌ها، کاملا واضح شد الان برای شما. حالا که سوال واضح شد و میدونید که چی میخواید به دست بیارید، شما الان باید بدونید که مساحت جانبی یک منشور و در این حالت، در این حالت خاص که شیش وجهی چجوری باید به دست بیارید. خب برای یادآوری، مساحت جانبی منشور بچه‌ها چجوری به دست میومد؟ میشه محیط قاعده ضرب در ارتفاع. پس مساحت جانبی یک منشور، هر منشوری آقا، بله اگر به شما گفتن این شکل منشوریه، یا اگر شما تشخیص دادید یک شکلی منشوره، برای اینکه مساحت جانبیش رو پیدا کنی کافیه که محیط قاعده رو به دست بیاری، ضرب در ارتفاع کنی. محیط قاعده چیه؟ محیط قاعده یعنی دور تا دور قاعده ما، اون شکلی که بالا و پایین هست، همون شکلی که تو دو تا صفحه موازی بود شبیه هم دیگه هستن، مثلا توی یه سطل آشغال یا توی یه استوانه یه دایره میشه قاعده. پس محیط دایره رو باید دست بیاریم. مثلا تو بعد از این الماس شکلی که دیدیم، مجموعه الماسی که دیدیم، قاعده هاش مثلثه، اگر دیده باشید تو آزمایشگاه شکل قاعده هاش مثلثه. خب محیط یعنی دور تا دور مثلث رو پیدا کنید. تو اینجا حالا میخوام ببینیم مساحت جانبی شیش وجهی چی میشه. مساحت جانبی شیش وجهی برابر میشه محیط قاعده اش در ارتفاع. آقا محیط این قاعده رو شما میتونید به دست بیارید؟ بله. چرا؟ چون گفته طول هر ضلع این 6 سانتی‌متره. بنابراین من محیط این قاعده رو این پایین می‌نویسم. محیط قاعده‌اش برابر میشه با 6 تا ضرب در این 3 میشه 18. آقا چجوری به دست آوردی؟ اصلا یه فراموش می‌کنم نمی‌شم 6 ضرب در این 3. مگه 6 سری نیست؟ بیا زلاشو با هم دیگه جمع کن. یه دونه 3، بعد با 2 تا 3، 3 تا 3، 4 تا 3، 5 تا 3 و 6 تا 3. 1 2 3 4 5 6 تا 3 داریم. 6 تا 18، پس محیط قاعده میشه 18. خب من محیط قاعده، پس محیط این 6 تا چی دارم؟ 18 ضرب در ارتفاع. ارتفاع خودش داده بچه‌ها، ارتفاع 10. جواب میشه چی؟ 180. 180 چی؟ حالا چون احتمالاً توی کتابه و ما داریم الان این شکلی رو می‌بینیم، احتمالاً سانتی‌متر یا میلی‌متر بوده. 180 مثلا یه سانتی‌متر بوده باشه، 180 سانتی‌متر مربع. وقتی اینو شما بنویسی 180 سانتی‌متر مربع، یعنی کاملاً فهمیدی که مساحت، پارامتری که براش در نظر گرفته میشه، واحدی که براش در نظر گرفته میشه به شکل مربع، متر مربع، سانتی متر مربع، کیلومتر مربع،
برای متر مربع شما معمولا مثلا شکلهایی مثل نیمکت، تخته، اینا رو میتونید استفاده کنید یا شکلهایی مقدار بزرگتر. برای سانتی متر مربع شما میتونید شکلهایی که داخل کتاب و دفتر و اینا هست رو نگاه بکنید، یا شکلهایی که حتی روی صندلی رو میتونید نگاه کنید، مثلا اونها میشه سانتی متر مربع. کیلومتر مربع برای زمین های بزرگ، مساحت زمینی بزرگ مثلا میتونه استفاده بشه. حالا بحثش مثلا شما واحد دیگه اینجا میبینید، واحد مثلا اراضی که میبینید هکتار که تبدیل میشه کرد به کیلومتر مربع و متر مربع، و از این واحدهای اراضی که معمولا زمینه کشاورزی و اینها براش در نظر میگیره. خب بریم سراغ این که سوال دو حل شد به همین راحتی و فهم سوال بسیار آسون بود. بریم سراغ سوال سه. سی ثانیه فرصت داریم بس رو یادداشت کنیم، بعد من از اینجا پاکش میکنم سوال دو رو که سوال سه رو بتونم بنویسم. بریم سراغ سوال سه. شما اگه پاک میکنن شما هم به گذاشته آخر رو انجام بدید. سوال بعدی سوال سه هست. یه دقیقه فرصت داریم بچه ها سوال سه رو هم پاسخ بدیم. یک صابون مکعب مستطیل شکل به حجم 32 سانتی متر مکعب پس از چند بار مصرف کوچک شده و به ابعاد 2.1، 4 و 1.1 سانتی متر تبدیل شده است. چند درصد این صابون استفاده شده است؟ یک صابون پس مستطیل مکعب مستطیل شکل داشتیم به حجم 32 سانتی متر مکعب پس از چند بار مصرف کوچک شده و به ابعاد 2.1 و 4 و 1.1 سانتی متر تبدیل شده. خب از همین الان یک دقیقه فرصت داریم سوال رو حل بکنیم.
هنوز کسی از بچه ها جواب نفرستاده. یکی از بچه ها فرستاد ولی سریع رفتش. کنم داشت درست در می آورد چیزی که در نظر فهمیدم. بریم سر چند درصد الان یکی میدونن، یکی در مورد 53 دوست از بچه ها در آوردن. اکثر اول به من میگن که کیا بودن که من میتونم برشون مثبت ها بذارم همین الان. بریم سراغ پاسخ که حالا قراره این سوال رو دوباره بفهمیم. بریم جلو ببینیم چه خبره. میگه یک صابون مکعب مستطیل شکل به حجم 32 سانتی متر مکعب. پس من یک صابون دارم، یک قطعه صابون دارم این مکعب مستطیله. سابونه من میکنم مستطیله، دست همونه باش شستیم دیگه دو این روزا و از اگه این دست با صابون و اینها 20 ثانیه بعد شد بشوریم. این دوسته اون آماده 20 ثانیه رو مصرف کرده، حجمش بوده 32 سانتیمتر مکعب. پس حجم واحدش میزانش پارامترش متر مکعب، سانتیمتر مکعب، کیلومتر مکعب و برابر چیزایی که به صورت متر مکعب نامیده میشه، یعنی توان سه طول عرض ارتفاع مثلا تو این سوال. میگه بعد چند بار مسخرش کوچک شده و به ابعاد پس بیاید این صابون بعد پیچ شدنش رو نگاه کنیم بچه ها، اومده به ابعاد اومده به ابعاد این چهار، این دو، یک دوم، یک و یک دوم. تبدیل شده. حالا میگه چقدر از این، چند از این صابون استفاده شده؟ یعنی من چه حجمی از صابون رو مصرف کردم یا چه حجمی از صابون الان مونده. بیام اینا رو به دست بیارم از همه یکم کنم. خب حجم اولی 32 سانتی متر مکعب بود، اونی که در مورد 53 یه اشتباه کوچیک کرد. این صابون جدیدا رو برام آورده بچه‌ها، نگفت چقدر در مورد چقدر مصرف شده. ببینید چی میگه سوال. میگه ابعاد این صابون جدید من اینها هستن. خب چند درصد از این صابون مصرف شده؟ الان این چیزی که مونده چند درصد از این صابونی که مونده؟ ببینید که چه حجمی از این صابون مونده. شما برای اینکه حجم یک مکعب مستطیل رو به دست بیارید کافیه که طول و زبر عرض ارتفاع کنید. از طول زدر از زدر ارتفاع میشه حجم مکعب مستطیل. خب حجمش
میشه در واقع وی این وی صابون جدید میشه 2.5 ضرب در 4 ضرب در 1.5. دقت کنیم که ابعادش 2.1 دوم یعنی همون 2.5، یعنی 5 دوم یا 2.5، 4 1.1 دوم یعنی 1.5 یا 3 دوم. این حجم صابونیه که بعد از مصرف شده باقی مونده. ببینیم چه حجمی الان باقی مونده. حجمی الان باقی مونده پونزده، بچه ها پونزده سانتی متر مکعب حجم صابون جدید ماست. خب حالا میگه چند درصد مصرف شده، یعنی 32 منهای 15 میشه حجم مصرفی ما. پس حجم مصرفی ما که من اینجا پایین می‌نویسم، حجم مصرفی میشه 32 منهای 15 چه 17 سانتی متر مکعب حجمی که مصرف شده. خب دقیقا 17 سانتی متر مکعب حجمی که مصرف شده. بچه ها فرستاد، حالا میگه این 17 سانتی متر مکعب چند درصد از 32 سانتی متر مکعب چقدر از حجم اولی است؟ خب پس 32 یه تناسب، بچه ها 32 100 درصده. 32 100 درصده. 17 چند درصده؟ میشه در واقع 17 ضرب در 100 تقسیم بر 32. میشه جای علامه سوال میشه 17 ضرب در 100 تقسیم بر 32 میشه 53 ممیز 125. 53 ممیز 125. گفت بچه ها 53 این خوده رو در درست بود؟ من دوست از بچه ها دیدم درست بود کاملا، حالا اسمشون هم یادم نمیاد، ولی نشون میده که بعضی بچه ها خیلی خوب سوال رو فهمیدن. سوال خوبیه و از اون سوال هایی که جون داره، میتونه سر امتحان هم بیاد. خب یه 30 ثانیه 40 ثانیه فرصت دارید حل بکنید. تو این زمان میتونید شروع کنید برای سوال 4 رو هم جواب بدید. سوال 4 رو من براتون میخونم، بهتون تایم میدم 1 دقیقه، هم این سوال رو قبلی رو بنویسید هم سوال بعدی رو اونایی که رسیدن جوابم بدن. یک استوانه که با یک مقوا به طول 20 سانتی متر و عرض 10 سانتی متر ساخته شده به طور تقریبی چه حجمی دارد؟ وقتی میگه به طور تقریبی یعنی اینکه اگر عدد پی رو شما دارین استفاده میکنید، پی رو در نظر بگیرید،
بچه پی رو میتونید سه حالا در نظر بگیرید که سایه تر باشه. اگر هم خیلی میخواد دیگه تقریبتون تقریب بهتری باشه، 3.14 هم دیدم بعضی از بچه ها گرفتن. یکی از بچه ها درست جواب داده بودن، 500 نه اشتباه کردی شما. من تا این سوال رو میکنم، شما فرصت دارید جواب بدین. از بچه ها کسی به دست نیورده. بچه ها این فعالیتتون خیلی مهمه، باعث میشه که بذارید ما مقوا رو رد کنیم. مقوا طولش 20، عرضش ده، این طول 20، عرض این مربع 10. پس من الان اولین کاری که برای حل این مسئله انجام دادم شکلش رو رسم کردم کمی راحتی. گفته که من رو تبدیلش کردم به یک استوانه. ما گفتیم تو جلسه قبل، این جلسه هم اول کلاس دوره کردم، ما میتونیم یک مستطیل رو اگر حوله درست نگاه کنید، اگر کسی رو مندسه تو این قسمت متوجه نمیشه، یعنی مفهوم رو جلسه پیش خوب نگرفته، که ما میتونیم با استفاده از دوران دادن شکل‌های هندسی. بله درست بود، سه ماه چهارده گرفتید، نوشته 6228. خوبه. که با دوران دادن شکل‌های هندسی، شکل‌های دو بعدی، می‌تونیم شکل‌های سه بعدی به دست بیاریم. مثلا با دوران شکل مستطیل حول یکی از اضلاعش طول یا عرض فرقی نمی‌کنه، استوانه به وجود میاد. پس من اگر این استوانه رو بخوام اینجا درست کنم، دقت کنید خود سوال به شما یه چیزی دیده گفته، یک اشاره ای داره بچه‌ها، میگه ارتفاع استوانه 20. آقا ارتفاع استوانه 20 یعنی این 20 بمونه، ما حول همین 20، همین ارتفاع، همین طول مستطیل باید دوران بدیم. پس این چیزی رو بخواید دوران بدیم میشه یه همچین چیزی، یا استوانه ای به این شکل. آقا ما اومدیم که به جای اینکه مستطیلمون رو این شکلی بکشیم، اومدیم این شکلی کشیدیم، این شده 20، این شده 10، بعد دوران دادیم شده این شکلی. آیا این هم درسته؟ بله، فرق نمی کنه شما مویا مختلف دیدون این سمتی اون سمتی، هر کدوم جوشو در نظر بگیرید دقت کنید
ما برای اینکه استوانه ارتفاعش رو به دست بیاریم از دوران یک مستطیل، یه بار دیگه میگم شما میخوان از یک مستطیل بسازید، ما تو مستطیل توی و عرض داریم، تو استوانه غایره داریم که برای مهمه و ارتفاع استوانه. ارتفاع استوانه همون محور دوران مستطیله، همون خطیه که ما داریم حولش دوران میدیم، حولش دایره رو میکشیم. پس الان این گفته ارتفاع استوانه 20، یعنی همون محور دوران ما 20. پس شعاع واحد ما میشه عرض مستطیل که 10. الان من یه استوانه دارم به شعاع واحده 10 و ارتفاع 20 سانتی متر. کسی از خود متوجه نشده باشه یه الان سوال بذاره. خب به نظرم سیگه همه متوجه شدن. بریم سراغ این که حالا حجم این استوانه رو میتونیم به دست بیاریم. حجم استوانه چی بود بچه ها؟ من این بالا می نویسم. حجم استوانه بود شعاع قاعدت دارم، ارتفاع هم دارم، یه حجم استوانه میشه مساحت دایره ضرب در ارتفاع، مساحت دایره قاعده ضرب در ارتفاع استوانه. مساحت دایره باشه بده گفته چون تغییر به دست بیارید من پی رو در نظر میگیرم 3 میشه مساحت دایره میشه پی ضرب در شعاع ضرب در شعاع یا پی آر 2 یعنی 10 به توان 2 ضرب در پی که پی رو گرفتیم 3 ضرب در ارتفاع که 20. اینا رو در هم دیگه ضرب کنید یعنی 10 به توان 2 میشه 100 ضرب در 3 ضرب در 20. این نفهمید من از این سری اون وجود نجدن سوال بود خیلی هم. خب یه داره یه توضیح میدم این سوال خیلی بزنه این مشهد. خب یه داره یه سوال توضیح بدم. شما بچه ها تو صفحه قبل کتابتون رو بیارید نگاه کنید. تو این صفحه من جلسه پیش به شما گفتم که یک مستطیل دارین. این مستطیل رو حول یکی از ذیل‌هاش دوران میدین. یعنی چی آقا؟ یعنی یه ذره‌شو ثابت نگه داریم مثل لولای در بچه‌ها. لولای در که تو خونه‌تون نگاه کنید یه ذره‌ش ثابته دیگه، اون لولا ثابته، اون سمت لولا ثابته. بقیه در رو جابجا کنید شکلی که اگر که یک اون قسمتی که دستگیره در هست بیایید پایین، اون نوک در واقع در رو یه جوهر بذارید، یه ماژیک بذارید. حرکت در رو اگر دقت کنید، من اینجا الان یه در هست دیگه تو کلاس هم یه در هست، حرکت در رو باز و بسته کنید، یعنی تا جایی که جادر باز کنید و ببندید، تقریبا یه نیم استوانه به شما میده. چرا؟ چون کامل نمیتونید این در رو، یعنی اگر میتونستید در رو جوری حرکت بدید که دوباره از یه نقطه شروع کنید بچرخید دوباره بیاید تو نقطه اول، شکلی که به دست میومد استوانه بود. درسته؟ پس چی شد؟ در خونه رو در نظر بگیرید، یه قسمتی شلولای در هست همون محور دوران در ما بهش میگیم، اون جایی که ثابت میمونه حرکت نمیکنه پاشنه در، بقیه در که این نقطه این ور در هست رو یه ماژیک بذارید. هی باشا شکلی که به دست میاد اگر کامل بتونی کار رو انجام بدید میشه یه استوانه. تا اینجا قبول؟ خب خوبه. حالا
از شما یه سوالی میپرسم. ارتفاع این استوانه ای که به وجود اومد چه رابطه ای با طول و عرض این طول و عرض این در داره؟ کدوم قسمت از در میشه ارتفاع استوانه؟ آفرین، دقیقاً این پاشنه در، اون قسمتی که ثابت اون، همون جایی که ما بهش میگفتیم محور دوران، میشه ارتفاع استوانه. خب بریم سراغ قاعده. شعاع قاعده رو میخوایم به دست بیاریم. شعاع قاعده کدوم قسمت از در میشه؟ همون بچه ها سطح بالای در، یعنی اینجا اگه این در شما باشه، این پاشنه دره اینجا رو بذارید، همون نقطه که میخواید بچرخونید، این دره میچرخه. این دره که بچرخه، شکلی که اینجا به وجود میاد یک استوانه است. این پاشنه در میشه ارتفاع استوانه و این قسمت بالای در میشه چی؟ شعاع قاعده استوانه. حالا بچه ها علامت تعجب بذارید اگر اینجا رو تا اینجا رو فهمیدید. با علامت سوال علامت تعجب من متوجه میشم شما میفهمید یا نمیفهمید. خب حالا من میخوام حجم این استوانه رو به دست بیارم. تو شکل پایین هم همین بود دیگه، ولی خودش گفته ارتفاع استوانه 20، یعنی اون پاشنه در 20. اونو نگه دار. ارتفاع استوانه رابطش با اون مستطیله چیه؟ ارتفاع استوانه با مستطیله رابطش اینه که همون پاشنه در، همون قسمتی از مستطیل که شما نگه می‌دارید، همین جایی که شما نگه داشت میشه ارتفاع استوانه. پس این نگه دارید ثابت نگه داشته باشید. حول این پاشنه در دوران بدید، حرکت بدید. دوران یعنی وضعی دایره بچرخید. شکلی که به دست میاد استوانه است که ارتفاعش 20، شعاع قاعده‌اش یعنی همین عرض مستطیلی که تو سوال گفته در. این سوال دقت کنید بچه ها، همین کارو کرده. پاشنه در رو گفته ثابت نگه دارید ارتفاعش 20، قاعدش 10. خب علامت های تعجبی که داره سرازیر میشه. حالا میگه که حجم این استوانه رو به دست بیاریم. حجم استوانه شد مساحت دایره ضرب در ارتفاع، یعنی مساحت دایره که گفتیم پی رو میگه در 3، 10 به توان 2 شعاعش، 10 به توان 2 ضرب در 3 میشه 300، ضرب در 20 که میشه ارتفاعش که میشه 6000. یا اگر دوستانی اینو گرفتن 3.14 اشکال نداره، میشه 6280. اون هم قابل قبوله سر امتحان، جفتشو من میپذیرم. چرا که مشخصه یکی عدد پی رو گرفته 3، یکی رو گرفته 3.14. حالا سعی می‌کنم سر امتحان مشخصا بگم، نظر بگیرید که به مشکل نخوریم. خب یه فرصت یک دقیقه برای حل این سوال. سوال 5 رو نمی‌دونید متأسفانه بفرستید، ولی خب من توی جواب‌هایی که برام قبول تمرین فرستید نگاه می‌کنم. سوال 5 رو نمی‌تونید بنویسید بفرستید برام، شما شکل سه‌بعدی رفت کنید، من اینو انجام میدم. بعد که می‌ریم سراغ سوال 6 برای پرسش و پاسخ خواهیم داشت. این
60 که نمیشه به سر خود میشه 6 دارم یه جایی رو اشتباه کردم عدد رو گرفت رو بردار سوال بعد میگه از بالا من شکلی که دارم میبینم باید یک مستطیل 3/4 باشه پس من از بالا این حرفی که دارم کشم باید یه مستطیل 3/4 رسم کنم یعنی این از بالا 3/4 باشه اینجا اینو دارم که حالا باید تبدیلش کنم به حجم دیگه بالاش پس اینجوریه میگه از سمت راست بالی از چه که میبینم به این صورت باشه یعنی وقتی از سمت راست نگاه میکنم خب این پس یه ردی پایین داره چون پایینش یه دونه است بالاش رو باید یه دونه رسم کنم پس فعلا این بالاش میاد چی میشه؟ این باید شکل دیگه رسم کنم این میشه و میگه رو به رو من یه 4/3 میبینم یعنی یه 4 تایی و بالاش 2 تا میشه 2 تا یعنی بالاش یه 2/1 اینجا بچه ها اینجا یه 2/1 پایینش هم یه مکعب 3/4 3/4 بالاش هم وسطش 2/1 سوال 6 میگه شش مقابل گسترده یک منشور را نشان میدهد مساحت جانبه منشور را پیدا کنید ما اینجا چیزی که داریم میبینیم بچه ها یه منشوریه که در واقع اگر اینو بخوایم سوال 6 درستش بکنیم میشه این دوتا قاعده شه پس اینو باید بیاریم به این بالا وصل کنیم یه همچین شکل منشوریه که برای سر از اطراف تبدیل شده به شکل گسترده شده شده به این شکل قاعدش هم مثلث متساوی الاضلاعست حالا بخواید اگر مساحت جانبه این منشور رو به دست بیارید چیکار باید بکنید؟ تو سوال 2 توضیح دادیم امروز الان دیگه باید همین رو یاد گرفته باشن که همین شکل رو من توضیح دادم که گفتم قاعدش مثلث باشه ما منشوری داریم که قاعدش مثلثه برای اینکه مساحت جانبش رو دست بیاریم یعنی مساحت اطرافش رو به دست بیاریم کافیه که من منتظرم که شما جواب این سوال رو برام بفرستید بچه ها مسائل جانبی منشور رو قرار شده پیدا کنیم مسائل جانبی منشور میدونیم گفتیم میشه مسائل جانبی
مشکل شن 60 سوال دست رو برای این سوال می‌نویسن. آفرین. مسئله جانبیش میشه محیط قاعده زد در ارتفاع آن مثلث متساوی الاضلاع است، یعنی تمام ضلعاش دو ان، اینا همه دو ان، پس تو دو داری محیط قاعده میشه 6، ارتفاعش هم 10 میشه 60. از آقای سرانه حتما خواهش می‌کنم که بچه‌ها درست زدن رو به من بعد از کلاس بگن اسمشون رو که من براشون مثبت این سوال رو بذارم از قسمت قبل که داشتن 60 رو میگفتن. مرسی بچه، عالی بود. چی که بچه ها نمیشون ده؟ خب بریم برای سوال 7 که آخرین سوال امروزمون برسیم که حلش کنیم. با توجه به حجم منشور و ابعاد آن اندازه ضلع‌های گسترده آن رو بنویسید. یه منشور داده حجم ابعادش رو نوشته. حجم منشور بهمون داده، ابعادش هم نوشته کنارش. میگه اندازه ضلع‌هاش رو بریم اینجا بنویسیم. چون منشور رو سر کنید باز کنید دیگه. سمت چپ و راست عددی که قرار میگیره چند هست؟ اینجا ها این دوتا هفت هست. طبقه این اینجاست دیگه، این دوتا هفت اینجا هستن. اینجا هم بیره چون میتونید پنجه بسیاری پشت چون اینجا هفت. این قسمت و این قسمت قسمت و این قسمت و این قسمت و این قسمت پنج جمعش ها همین مقداری که اینجا باز شده. اینجا هم مثل اینجا چهاره و در نهایت اینجا و اینجا سه هست. اینجا هم سه، اینجا هم سه. این رو هم یادداشت کنید. سوال آسونی بود. سوال بعدی هم من چون شکل رسم میکنم. سوال اینجا بسید شما تو پایه دهم حتما مهندستون فصل آخری سوال رو دارید. اون اگه تا موقع کتاب عوض نشه یا به همین منوال بمونه شما اون موقع خب از رو به رو بچه ها از رو رو معلوم بگه این رو به روی ماست. پس شکلی که به دست میاد این میشه رو به رو. از راست شکلی که به دست میاد رنگ کنید بچه ها، سعی کنید رنگ بذارید رنگ کنید. شکلی که به دست میاد اینه. پس از راست میشه یه همچین شکلی و از بالا، از بالا من باید رنگ دیگه رنگ میکنم. از بالا میشه قسمت هایی که با قرمز رنگ کردم از بالا اون دیده میشه.
بالا هم میشه این شکلی که از راست. فصل 6 به اتمام رسید بچه ها، و حالا انشاءالله برای جلسه بعد ما فرصت داریم که این فصل فصل قبل رو، فصل هندسه قبل رو در واقع دوره بکنیم، بررسی و بحث کنیم. حتما شروعتون جلسه بعد مطرح کنیم.